اینجا عطاریای سنندج که دیگه از شیر مرغ تا جون آدمیزاد اینجا میفروشن. بازار بلور فروش و چینی های سنندج اینجا. اینجا باید بریم. الان هم بریم سمت بازار پارچه فروشا که دیگه اینجا خب مثلا لوازم خانگی و بازار لوازم برقی و لوازم خانگی و بعد دیگه این خیاطی ها هستش که همه لباس کردی میدوزن. و اینجا هم ببینید لوازم منزله. زمان وقتم هزار تيجا. أنا منها أمام هالجير تمشان كير متى كلها شيء. دوستان قیمت هایی که حالا بخوام از قیمت ها براتون بگم نسبت به تهران میتونم بگم جنس ها یه مقداری ارزون تره اینجا، مناسب تر قیمت ها و خیلی سود روی جنس هاشون نمیکشن. عامل خوارو مثل چنیگا بله اینجا داریم میریم سمت بازار لوازم منزل. ببینین ببین اینجا همینجوری دالونای مختلف هست و بازارهای مختلف دیگه. ببینید مثلا الان اینجا نگاه کنید، اینجا هم باز یه بازار سرپوشیده دیگه است که لوازم برقی و لوازم منزل میفروشن. چینی و کریستال و بلوره دیگه اینجا میفروشن. یعنی برای جهیزیه هر کی بخواد دیگه میاد اینجاها دیگه. اینجا تنوع داره که دیگه
مشکوف. نداره، سینی نداره. کم تختش خوب نبود، چوبش خوب نبود. نه همچین خوبی پیدا میکنم. بریم. فکر نکنم داشته باشه. علی خیلی و حافظه فلان شقوات اومدیم وارد بازار پارچه فروشا شدیم. از قسمتی که لوازم منزل و بلور و کریستال و اینا بود دیگه، این بازار همه به هم راه داره دیگه. الان ما اومدیم دیگه وارد بازار پارچه فروشا شدیم.